یکم ناخوش احوالی. اگه تو خونه استراحت میکردی بهتر بود. یه ذره فشار خون دارم. یکم قرص میخورم و خوب میشم. نمیشه که کارو تعطیل کرد. برا خونه پول بیشتر میخوایم. باید حواسم به دخل و خرجمون باشه زن. بابا منم با خودتون ببرین، البته اگه حقوق میدن. باشه دخترم. راستی میوه هم بگیرین. خیلی وقته که نتونستم رنگ میوه رو ببینم. باش. دختر خیلی بی غیرتی هستی. خودت میبینی حال پدرت خوب نیست، بعد داری دستورم میدی. خب چی کار کنم؟ با این حال سر کارم میرن دیگه. آردم که میخوان بخرن. شما هم که فقط دنبال بهونه‌ای که به من گیر بدی مامان جون. ولش کن بچه رو. به من نگه پس به کی بگه؟ نمیگم هیچی نگه، ولی آدم باید بدونه چه جوری حرف بزنه آخه. بچه هست، کم کم متوجه میشه. بیار دخترم. بچه نیست حاجی. بیام. مادرت خیلی شاکیه. من برم. خودتو ناراحت نکن. خب من دیگه رفتم. خداحافظ. خداحافظ. ببین، نری جلوی تلویزیون برای خودت لم بدیا. اول خونه رو تمیز کن، بعد برو عدسی بذار، نمکم کم بریز چون حال پدرت اصلا خوب نیست. بعدم راستی توی نونم اصلا نمک نریز. این چه بدبختیه؟ من نمیتونم غذاهای بی‌مزه رو بخورم. خب برای خودت جدا کن، توش نمک بریز. بفرما. اینم یه بدبختیه دیگه. یه بار درست میکنم، اونم با نمک. برای خودت جدا درست کن. حالا یه چیزی هست، هرچی هم برای ازدواج سخت بگیری، تازه بعد ازدواج میفهمی که چه کلاهی سرت رفته. همین داداش حافظ، حرف به این مهمی رو فقط شما به این آسونی میتونی بفهمونی، نه هیچ کس دیگه. فکرشم نمی کردم اثر که این منو مسخره کنه تو هم بهش بخندی. نه صبر کنی ببینم. خودتون که شاهد بودین، من اصلا اسم خواهرتون رو نیاوردم دیگه. هرچی گفتم ایشون به خودش گرفت. خودم فهمیدم. ما افضل رو آوردیم اینجا رازیش کنیم، بعد تو خودت باش همدست شدی. اگه ازدواج کرده بودی الان بچه‌ها از سر و کولت بالا میرفتن. بچه‌های الان زودتر بزرگ میشه. بله دقیقاً، ولی شرطش ازدواج کردنی. الانم چیزی نشده. امروز عروسی کنی، فردا بچه‌تم اومده. فردا؟ من تقصیری ندارم، اصلا فکر کن نیستم. من فقط میتونم دعا کنم که داداشم تو زندگیش خوشبخت بشه. حداقل باید 7 تا بچه بیاری. 7 تا یکم زیاد نیست؟ آها باشه، نصفش میکنی. نصف آخه 3 تا نصفی. نصف 7 3 تا نصفی. افضل بهت بگم، دارم میرم دختر رو ببینم، این دفعه هم دیگه تمومش میکنم. باشه، شرایط منو میدونی که دختر باید فهیم و صبور باشه، مهربون و محجوب باشه. تو دیوونه ای، ولی من نیستم. منظورت چیه سلما؟ به بدبختی به اینجایی که هستم رسیدم. زندگی به این خوبی دارم، بعد تو داری دستی بابا سلما، افضل میخواد زندگی کنه، تو سر ازهر و کمال به آرزوهات برس. ببین خواهر، تو هیچ علاقه‌ای به ازدواج من نداری. هر دختری رو برام پسندیدی ها، یه هیچ از دهنم میشنوی. هر تصمیمی که بگیری میگم شکر الحمدلله. تو فعلا حواست به درست باشه. قضیه ختم قرآنم که نصفه موند. ببین استاد کی وقت دارن، باهاشون هماهنگ شو. حالا این کمال کجا مونده؟ کجا رفتن تا الان؟ فکر کنم رفتن بستنی بخورن خواهر.